من تونستم با استفاده از یک ابزار همه این افکت‌ها رو درست کنم. بریم با هم این ابزار رو امتحان کنیم و ببینیم چطور کار میکنه و برای یک پکیج براش رایگان آماده باشید که باعث میشه همه این افکت‌ها رو در کمتر از 1 دقیقه درست کنید. بریم به فتوشاپ و شروع کنیم. من اولین عکس رو انتخاب کردم تا تعدادی نکته رو براتون توضیح بدم. اول من تعدادی ادجاستمنت به عکس خودم اضافه میکنم، مثل ادجاستمنت دسچریت و ادجاستمنت تریشولد. وقتی به قسمت هیستوری بریم میبینید که تمام مراحل رو واسه من اینجا ثبت کرده. موقعی که عکس رو باز کردیم، موقعی که ادجاستمنت دسچریت رو زدیم و موقعی که ادجاستمنت تریشولد رو زدیم. ابزار آرت هیستوری براش رو انتخاب میکنم. این ابزاریه که امروز از اون استفاده میکنیم. تو این ابزار 2 تنظیم مهم رو براتون توضیح میدم. اولین تنظیم اریا یا منطقه تاثیرگذاری آرت هیستوری براش ما روی عکسه. الان روی 500 پیکسله و زمانی که من بیام از این براش استفاده کنم روی رنج 500 پیکسل تاثیرگذاری خودشو انجام میده و اگر من بیام این رنج رو تغییر بدم به 100 پیکسل میبینید که تاثیرگذاریش روی 100 پیکسل اطراف خودشه. تنظیم بعدی که باید در مورد صحبت کنیم استایله. تنظیمات استایل رفتار براش رو کنترل میکنه. اینجا 3 تا استایل اصلی داریم: تایت، لوس و دب. ما اینا رو توی ادامه بررسی میکنیم. در این قسمت یک آیکون کوچیکی از براش رو میبینید. من زمانی که این آیکون روی عکس اصلیم باشه آرت هیستوری براش میاد و پیکسل های عکس اصلی منو برمیگردونه. موقعی که من روی عکس بکشم میاد و از پیکسل های اصلی استفاده میکنم. من اینو روی 500 پیکسل قرار میدم که بهتر بتونید ببینید. اگر من بیام و این آیکون رو بذارم رو قسمت یعنی دسچریت، میاد و از پیکسل های عکس من زمانی که دسچریت شده استفاده میکنه. و اگر من این آیکون رو روی تریشولد بذارم میاد و از پیکسل های عکس من زمانی که ادجاستمنت تریشولد روی اون اعمال شده استفاده میکنم. من در قسمت هیستوری تمام تنظیمات رو برمیگردونم به حالت اول خودش. حالا بریم ببینیم چطور تمام ارورهای ممکنی ابزار رو در هنگام استفاده فیکس کنیم. میریم به قسمت ایمیج سایز و سایز عکس خودمون رو در بازه 2000 تا 4000 پیکسل قرار میدیم. حتما عکس خودتون رو در این بازه نگه دارید تا بتونید به نتیجه بهتری برسید. همونطور که میبینید اگر بعد از تنظیم و تغییر سایز عکس خودتون بیایید از هیستوری براش استفاده کنید یک اروری رو دریافت میکنید. برای تقریبا هر اروری از سایز عکس تا هر سناریوی دیگه‌ای شما فقط کافیه که یک کار کوچیک انجام بدید تا فیکس بشه. میایم به قسمت هیستوری خودمون و روی این 3 تا خط کوچیک کنار هیستوری کلیک میکنیم و گزینه نیو اسنپشات رو میزنیم. میام و این قسمت زیرش رو میذارم روی مرج لایر و اوکی رو میزنم. اینجا برای من یه اسنپشات درست میکنه. من اگر بیام و این آیکون براش خودم رو کنار این قرار بدم الان میتونم بیام و از آرت هیستوری براش خودم استفاده کنم. تقریبا هر اروری زمان استفاده از آرت هیستوری براش با این تکنیک فیکس میشه. بریم و افکت اول رو درست کنیم. افکت اول افکت اسکچه. آرت هیستوری براش رو انتخاب میکنیم و میایم در قسمت پرست این ابزار پرست مورد نظر خودمون رو لود میکنیم. میام و این چرخدنده این کنار رو کلیک میکنم و میام لود تول پرست. تو این قسمت یک سری پرست های آماده آرت هیستوری براش رو برای شما آماده کردم. شما میتونید این پرست های آماده آرت هیستوری براش رو داخل کانال تلگرام ما دانلود و استفاده کنید.
من این رو انتخاب میکنم و لود رو میزنم. موقع لود شدن اگر از فتوشاپ ورژن های جدیدتر استفاده کنید این مسیج رو دریافت میکنید که شما میخواید این تنظیمات رو به صورت براش ایمپورت کنید داخل فتوشاپ یا به صورت پرست همین ابزار. چون توی نسخه های قدیمی فتوشاپ حتما باید از پرست تول استفاده کنید. من اینجا لود از تولز رو انتخاب میکنم، یعنی لود بشه به عنوان یک ابزار. همونطوری که میبینید پرست های آماده ما اینجا لیست شده. شما همچنین در قسمت براش های خودتون میتونید این پرست رو داشته باشید. من این هم داخل کانال تلگرام خودم میذارم تا بتونید دانلود کنید. بعد از این میام و یک سالید کالر سفید درست میکنم و یک نیو لایر بالای سالید کالر خودم. میام آرتیستوری براش و پرست خودم رو میذارم روی اسکچ 1. من اگر الان روی این بکشم میاد و عکس من رو به صورت همین براشی که انتخاب کردم برمیگردونه. یک حالت اسکچ یا طراحی به خودش میگیره. من برای درست کردن این افکت میام و کلیک راست میکنم و سایز براش خودم رو بالا میبرم دوربر 1500 و روی لایه خالی خودم میکشم. میام و سایز براش خودم رو میارم پایین روی تقریبا دوربر 500 پیکسل و جایی که میخوام جزئیات بیشتری رو برای من برگردونه میکشم. برای اینکه بخواید تاثیرگذاری بیشتری اعمال کنید و وقتتون کمتر گرفته بشه میتونید تنظیمات اریای خودتون رو روی 500 پیکسل قرار بدید. بعد از این سایز براش خودم رو پایینتر میارم و روی قسمت‌هایی رو که میخوام جزئیات بیشتری رو به من نشون بده میکشم. شما هر چقدر تلاش کنید جزئیات زیادی بر نمیگرده. واسه همین یه پرست آماده اینجا قرار دادیم به عنوان دیتیل. شما با استفاده از این دیتیل میتونید بیای و جایی رو که میخوای برگردونید. اینم از افکت اسکچ ما. اگر تا اینجای آموزش رو دوست داشتید حتما این کانال رو سابسکرایب کنید. بریم برای بقیه آموزش. میریم سراغ افکت بعدی خودمون به نام پستل افکت. دوباره سالر کالید سفید خودم رو درست میکنم، یه نیو لایر بالای سالید کالر و بعد با پرست پستل 1 رو من انتخاب میکنم و سایز براش خودم رو میارم دوربر 500. من اریاشو بالا میبرم تا بتونه سریعتر انجام بده. بعد از این کار سایز براشم رو یکم پایینتر میارم دوربر 150 و جایی رو که میخوایم دیتیل بیشتری به من نشون بده رو میکشم. میام و پرست بعدی خودم رو پستل 2 میذارم و جایی رو که میخوام جزئیات بیشتری رو برگردونه میکشم. برای اینکه بخوام جزئیات بیشتری رو از صورت سوژه خودم داشته باشم پرست دیتیل رو انتخاب میکنم مثل عکس قبلی خودمون و اون جایی رو که جزئیات بیشتری احتیاج دارم رو میکشم. میام و پرست پستل دات رو انتخاب میکنم و رو جایی رو که میخوام استفاده میکنم تا بخواد حالت نقاشی بیشتری به خودش بگیره. میتونید از سایزهای مختلف این براش هم استفاده کنید. پرست بعدی رو میذارم روی پستل اسپلش، جایی رو که میخوام از این استفاده میکنم. هر جایی هم دوست نداشتید با زدن کنترل زد میتونید برگردونید. سایز این هم میتونید متفاوت بذارید واسه قشنگتر شدن کارتون. این هم از افکت پستل ما. بریم توی افکت بعدی. تو این عکس میخوایم از افکت لاین آرت استفاده کنیم. یه افکت جذاب و خیلی دوست داشتنی. اول سوژه خودمون رو سلکت میکنیم. من میام و از سلکت سابجکت استفاده میکنم و سوژه خودم رو سلکت میکنم. بعد از سلکت کردن از سوژه خودمون با زدن کنترل J یه کپی میگیریم. میام رو لایه بک‌گراند خودم کنترل رو نگه میدارم و روی لایه سوژه کلیک میکنم تا سلکت من دوباره برگرده. میریم داخل سلکت، مودیفای و اکسپند و اینجا به اندازه 20 تا 30 پیکسل اکسپند میکنیم سلکشن خودمون.
و بعد از این میریم تو قسمت ادیت فیل و با گذاشتن روی کانتنت اور این گزینه میایم و سوژه خودمون رو از بک‌گراند حذف میکنیم. بعد از این کار من با زدن کنترل دی سلکت میکنم، میام دوباره کنترل رو نگه میدارم و روی سوژه خودم کلیک میکنم تا سلکت اولیه من برگرده. یه نیو لایر درست میکنم بالای لایه بک‌گراند خودم و با آرت هیستوری براش و انتخاب پرست لاین میام و این افکت زیبا رو عکس خودم اعمال میکنم. کنترل زد رو میزنم و میریم پرست بعدی رو انتخاب میکنیم. لاین 2 رو انتخاب میکنم. این بار دوباره میکشیم و میبینید چقدر زیبا یک همچین افکتی رو به همین راحتی تونستیم درست کنیم. شما میتونید قسمت صورت سوژه خودتون هم با پرست دیتیل برگردونید. واسه زیباتر شدن کار به نظرم میتونید از دیتیل استفاده کنید. تو این قسمت کار ما تموم شد و آموزش امروز ما به پایان رسید. یادتون نره که این کانال رو سابسکرایب کنید، لایک این پستم یادتون نره. تا آموزش دیگه بدرود.